مهاجرت به استرالیا، سرزمین معجزه‌ها و زیبایی‌ها. استرالیا ششمین کشور پهناور جهان با جمعیتی در حدود 26 میلیون نفر بوده و سالهاست که در لیست مهاجرپذیرترین کشورهای دنیا قرار دارد. این کشور به عنوان مقصد محبوب بسیاری از مهاجران برای کار، اقامت، تحصیل و سرمایه‌گذاری شناخته می شود. دلایل زیادی برای این محبوبیت در این کشور وجود دارد. دلایل همچون اقتصاد پیشرفته، وجود مشاغل فراوان، طبیعت و آب و هوای مطلوب، دولت دموکرات و قدرتمند، درآمد بالا و سطح زندگی و رفاه عالی از جمله دلایل هستند که کشور استرالیا را برای مهاجران جذاب می کند. در این پادکست قصد داریم تا شما را با پرطرفدارترین راه‌های مهاجرت استرالیا آشنا کنیم. هر کدام از این مسیرها شرایط و الزامات خاص خودشان را دارند که برای آشنایی کامل با کشور استرالیا و شرایط مهاجرت به آن حتما در ادامه این پادکست با ما همراه باشید. مزایای مهاجرت به استرالیا. در رتبه‌بندی قابل سکونت ترین شهرهای جهان هر سال توسط Economic Intelligence Unit انجام و منتشر می شود. شهرهای بزرگ استرالیا نظیر ملبورن، سیدنی، پرت، بریسبن و آدلاید همواره در لیست 10 شهر برتر جهان برای زندگی انتخاب شده‌اند. رتبه‌های بالاتر از زوریخ و ژنو سوئیس است. خدمات درمانی و آموزشی با کیفیت، آب و هوای عالی، استانداردهای فوق‌العاده برای زندگی شهروندان، نرخ تورم پایین، ثبات اقتصادی، تنوع وام‌ها با نرخ بهره پایین، کمک هزینه‌های متنوع دولت برای ساکنان، بالا بودن دستمزد برای افراد متخصص و همچنین شرایط ایدئال برای جذب سرمایه‌گذاران خارجی باعث شده است تا هر ساله عده زیادی برای مهاجرت به استرالیا از طریق ویزاهای مختلف اقدام نمایند. مدت زمان شهروند شدن در استرالیا یا سیتیزنشیپ و اخذ پاسپورت معتبر این کشور که در سال 2022 به عنوان 4مین پاسپورت برتر جهان شناخته میشد، نسبت به سایر کشورها کوتاه‌تر بوده و افراد واجد شرایط پس از 4 سال می توانند پاسپورت استرالیا را دریافت کنند. استرالیا از دیرباز کشوری با اقتصاد بسیار فعال و پویا بوده و پیشرفت و توسعه اقتصادی یکی از مهمترین دغدغه‌های دولت و همچنین مردم استرالیا است. از این رو به کارگیری آخرین تکنولوژی‌های روز دنیا و استفاده از برترین متخصصین موجب ارتقای پیوسته این کشور از لحاظ اقتصادی و تبع آن به پیشرفت و شرایط رفاهی در این کشور شده است. لذا مهاجرت به استرالیا برای نیروهای متخصص و حتی افراد عادی یکی از بهترین گزینه‌ها می باشد. مهاجرت به استرالیا به دلیل جغرافیای خاص و منحصر به فرد آن. استرالیا طبیعت بسیار بکری دارد و تنوع آب و هوایی و طبیعی آن باعث جذب متقاضیان مهاجرت به استرالیا شده است. همچنین این کشور با داشتن منابع طبیعی فراوان و انواع معادن در نقاط مختلف کشور موجب جذب سرمایه‌گذاران در این بخش‌ها می شود. صنعت توریسم نیز یکی از پررونق‌ترین صنعت‌ها در استرالیا بوده و سالانه درآمد بسیار بالایی برای آن به ارمغان می‌آورد. بسیاری به مقایسه آب و هوای استرالیا و کانادا می‌پردازند که از نظر آب و هوایی استرالیا برای بسیاری از مهاجران مناسب‌تر است. مهاجرت به استرالیا به علت درصد بالای اشتغال به کار و نیاز به نیروی متخصص. می توان گفت یکی از مهمترین دلایلی که افراد مهاجرت به استرالیا را به عنوان مقصد نهایی خود انتخاب می کنند همین مورد باشد. نرخ بالا اشتغال و تولید و همینطور استقبال از کارآفرینان جدید و جذب نیروهای متخصص برای اشتغال در موقعیت‌های شغلی جدید، مهاجرت به استرالیا را به یکی از مقاصد اصلی نیروهای متخصص و کارآفرینان تبدیل کرده است. مهاجرت به استرالیا به علت مهاجرپذیری از انواع ملیت‌ها و فرهنگ‌های مختلف. استرالیا از معدود کشورهایی است که میتوان گفت مهاجران تجربه نژاد پرستی را در آن ندارند. از آنجایی که مهاجرت به استرالیا نه تنها برای ساکنان جهان سوم بلکه حتی مقصد برای اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها است. تنوع بالای از فرهنگ‌ها و اقوام و ملیت‌های مختلف با احترام و کاملا مسالمت آمیز در کنار هم زندگی می‌کنند. مهاجرت به استرالیا به دلیل کیفیت بالای تحصیل در همه مقاطع. سیستم آموزشی استرالیا جزو بروزترین سیستم‌های آموزشی دنیا بوده و مدارس دولتی و خصوصی با بهترین کیفیت آموزشی و بروزترین امکانات آموزشی را دارند.
همچنین دانشگاه‌های استرالیا را می‌توان جزو بهترین دانشگاه‌های جهان برشمرد. در حال حاضر 7 دانشگاه استرالیا جزو 100 دانشگاه برتر دنیا در رتبه‌بندی QS قرار دارد. از این رو مهاجرت به استرالیا برای تحصیل امروزه یکی از گزینه‌های اصلی دانش آموزان و دانشجویان میباشد. مهاجرت به استرالیا به دلیل حقوق شهروندی سطح بالا و امنیت کامل. استرالیا در زمینه حقوق شهروندی در زمره اولین کشورهای دنیا قرار دارد. قوانین حمایت از خانواده، حمایت از زنان و کودکان، بررسی‌های پیوسته شرایط فرزندان، اعطای وام‌های مناسب برای خرید منزل و راه اندازی کسب و کار همگی از مزایای مهاجرت به استرالیا است. همچنین بر طبق آمار استرالیا از لحاظ درجه امنیت جزو اولین کشورهای دنیا محسوب می شود. انواع و اقسام ویزاها و راه‌های مختلف مهاجرت به استرالیا. استرالیا از معدود کشورهایی است که بیش از 100 نوع ویزاهای مختلف و راه‌های بسیار متنوع برای مهاجرت قرار داده تا بتوانند از طریق مختلف به اقامت این کشور امیدوار باشند. از مهمترین دسته ویزاهای استرالیا میتوان به ویزای تحصیلی، ویزاهای تخصصی و مهارت، ویزاهای سرمایه‌گذاری و کارآفرینی، ویزای تالنت و نخبگان، ویزای فارغ التحصیلان دانشگاه‌های برتر، ویزای توریستی بلند مدت، ویزاهای پیشنهاد شغلی و ویزاهای کار پس از تحصیل اشاره کرد. معایب مهاجرت به استرالیا. فواید مهاجرت را میتوان مهمترین دلایل انتخاب متقاضیان مهاجرت به استرالیا در نظر گرفت. هرچند مهاجرت به استرالیا هم مانند هر کشوری دارای معایب نیز می باشند که از میان آنها میتوان به دور بودن این کشور از اکثر کشورهای دنیا، بالا بودن هزینه‌های زندگی و مالیات‌ها، قوانین سختگیرانه‌ای که عادت کردن به آنها زمان بر است و در نهایت خطرات وجود حیات وحش که گاهی با زندگی انسان‌ها در هم می‌آمیزد عنوان کرد. اما با مقایسه بین مزایا و معایب می توان دریافت که مزایای مهاجرت به استرالیا برای اکثر افراد به نسبت معایب آن ارزش بیشتری دارد. از اینکه همراه ما بودید سپاس. در اپیزود بعدی بهترین مسیرهای مهاجرت به استرالیا را به شما معرفی می‌کنم.